خانم‌ها تا چند سالگی از رابطه جنسی لذت میبرن. بعضیا فکر میکنن زنها فقط تا یه سن خاصی میل جنسی دارن. ولی واقعاً این طرز فکر از کجا اومده؟ به عنوان یک روانشناس که با افراد زیادی صحبت کردم، بارها دیدم که واقعیت با چیزی که تو ذهن مردم هست خیلی فرق میکنه. همینطور از نظر علمی. به نظر تا چه سنی زنها از رابطه جنسی لذت میبرن؟ تو کامنت ها برام بنویس. سلام، مریم امیدیفر هستم، یک روانشناس. ممنونم که کنارمون هستی و به زندگیت اهمیت میدی. آیا زنها تا یه سنی لذت جنسی دارن؟ خیلی از آدما یه تصور غلط رو دارن که خانوما فقط توی سنین جوونی میل جنسی دارن و بعدش دیگه نه میلی میمونه ازشون نه لذتی. در حالی که این یک باور نه تنها اشتباهه بلکه میتونه به زندگی خیلی هم آسیب وارد کنه. واقعیت اینه که میل جنسی تو زنها یه مسیر ثابت و ساده نیستش. مثلا یکی از دوستانمون میگفت من تازه بعد از 38 سالگی فهمیدم رابطه جنسی واقعی یعنی چی. قبلش فقط انجام وظیفه بود. حالا سوال اینجاست، چرا همچین اتفاقی میفته؟ چه چیزایی باعث میشن زنها تو سنین مختلف لذت متفاوتی از رابطه ببرن؟ شما کمی فکر بکنید تا من کمی نوشیدنی بخورم. میل جنسی زنها خطی نیست، موجیه. میل جنسی خانوما وابسته به یک عالمه عوامل مختلف داره، از هورمون‌ها گرفته تا احساس امنیت، اعتماد، محبت و کیفیت رابطه عاطفی و حتی تصویر ذهنی که از خودشون دارن. مثلا یه خانم متأهل میگفت وقتی همسرم تو رابطه باهام با احترام برخورد میکنه انگار بدنم خودش میفهمه که الان وقت لذت بردنه. این یعنی میل جنسی زنا فقط به جسم ربط نداره، روانشون باید روشن باشه، امن باشه تا بدن واکنش نشون بده. پس وقتی میپرسم تا چه سنی، باید بگیم بستگی داره به چی؟ به کیفیت زندگی، به آرامش، به رابطه درست. بعد از یائسگی چی میشه؟ این هم یکی از اون سوالات که خیلیا با ترس و اضطراب ازش حرف میزنن. یائسگی به معنای پایان میل جنسی نیست، واقعا نیست. یه آقای متأهل میگفت همسرم بعد از یائسگی بیشتر از قبل بهم نزدیک میشه، چون دیگه استرسی برای بارداری یا دردای پریودی نداره. انگار رابطمون آزادتر و صمیمیتر شده. این دیدگاه برای خیلیا عجیبه، چون همیشه بهمون گفتن که زن بعد از یائسگی سرد میشه، ولی در واقع این سردی بیشتر از خود رابطه یا فضای عاطفی سرد میاد، نه از خود بدن زن. رابطه جنسی فقط دخول نیست. ما یه اشتباه خیلی رایج رو داریم. رابطه رو فقط در حد دخول تعریف میکنیم، در حالی که برای خیلی از خانوما لمس، نوازش، صحبت، نگاه و حس صمیمیت خودش میتونه به اندازه یک رابطه کامل لذت بخش باشه. مثلا یکی از دوستانمون میگفت شوهرم وقتی فقط بغلم میکنه و بدون هیچ توقعی نوازشم میکنه، حس میکنم تمام بدنم روشن میشه. وقتی لذت رو فقط به یک بخش محدود کنیم، خیلی از خانوما فکر میکنن دیگه اون لذت براشون تموم شده، در حالی که فقط نوع لذت تغییر کرده، نه خود لذت. اگه تا اینجای ویدیو برات مفید بود، لطفاً ساب و لایک و زنگوله رو یادتون نره. یک پیام قشنگم برام بذار که کلی خوشحال میشم. برای نکات بیشتر و حرفای صمیمیتر حتما تو این اینستاگرام هم
دنبالم کن. لینک رو براتون گذاشتم، در قسمت بالا هم میتونید لینک رو ببینید. چی باعث میشه زنها سرد بشن؟ یکی از رایج‌ترین دلایل سردی جنسی تو خانوما خستگی روانیه. یه خانم متأهل میگفت وقتی از صبح تا شب با کار خونه، بچه داری، نگرانی‌های زندگی درگیرم، شب دیگه فقط میخوام بخوابم. حتی اگه دلم رابطه بخواد بدنم نمیکشه. اینجاست که شریک زندگی باید نقش حمایتی رو داشته باشه، نه فقط توقع داشته باشه. چون زنا وقتی حس کنن دیده میشن، درک میشن و فقط به خاطر خودشون خواسته میشن، بدنشون هم خودش آماده میشه. اگه به موضوع شناخت زنان علاقه‌مندین، یه پلیلیست کامل و کاربردی براتون آماده کردم. بعد از دیدن این ویدیو میتونید سراغش برید. لینک رو هم براتون آخر همین ویدیو و همینطور در قسمت دیسکریپشن گذاشتم. 40 سالگی نقطه طلایی لذت جنسیه. باور نمی کنید ولی خیلی از خانوما دقیقاً بعد از 35 تا 40 سالگی تازه بدنشون رو میفهمن، تازه یاد میگیرن چطور به خواسته هاشون گوش بدن. یکی از دوستانمون میگفت تو جوونی فکر میکردم رابطه فقط برای شوهرمه، ولی بعد از 40 سالگی تازه فهمیدم منم حق دارم لذت ببرم. الان خیلی آگاهانه تر از بدنم استفاده میکنم. پس اگه فکر میکنید میل جنسی تو 40 سالگی افت میکنه، شاید لازم باشه زاویه دیدتون رو عوض کنین. نقش مردها در لذت زنها. هیچ کس به اندازه شریک عاطفی نمیتونه روی لذت جنسی خانوما تأثیر بذاره. نه به خاطر جسم، بلکه به خاطر حس احترام، امنیت و عشق. یه آقای متأهل میگفت وقتی دیدم همسرم تو رابطه خیلی منفعل شده، شروع کردم به پرسیدن ازش که چی دوست داره، چی اذیتش میکنه. الان رابطمون خیلی زنده تره، چون اونم حس میکنه دیده میشه. این توجه ها باعث میشه که خانوما تو هر سنی همچنان میل جنسی داشته باشن، چون میل زن به احترام و عشق برمیگرده. دوست داشتن خودش. خیلی از خانوما با بالا رفتن سن، اضافه وزن، چروک صورت، افتادگی بدن حس میکنن دیگه جذاب نیستن. این یعنی خودشون رو خاموش میکنن. ولی واقعیت اینه که اگه یاد بگیره خودش رو با تمام تغییراتش دوست داشته باشه، میل جنسیش خاموش نمیشه. یکی از دوستانمون میگفت وقتی بعد از 40 سالگی جلوی آینه به خودم لبخند زدم و گفتم هنوزم زیبایی، همه چیز عوض شد. میل جنسی با دوست داشتن خودت زنده میمونه. پایان ویدیو حتما یه نگاهی به پلیلیست درک زن و مرد بنداز. پر از ویدیوهای کاربردیه که میتونی بسته به نیازت انتخابشون کنی و ببینی. لینکش توی دیسکریپشن و همینطور در آخر ویدیو براتون گذاشتم. سر بزن، ببین و حتما نظرتو برام بنویس. لذت جنسی زنها سن نداره. اگه بخوام خلاصه بگم، زنها تا زمانی که یک رابطه امن، عاشقانه و محترمانه داشته باشن میتونن از رابطه جنسی لذت ببرن. سن فقط یه عدده، ولی کیفیت رابطه یه احساسه. زنی که عاشق زندگیشه، که احساس ارزشمندی هم میکنه، که دیده میشه، لمس میشه، بوسیده میشه، حتی تو 60 سالگی هم میتونه لذت ببره. ولی اگه تنها باشه یا تو رابطه سرد و بی توجه گیر افتاده باشه، تو 20 سالگی هم ممکنه هیچ میلی نداشته باشه. پس بذار
یه بار برای همیشه این سوال رو جواب بدیم. خانوما تا چه سنی از رابطه جنسی لذت میبرن؟ جوابش اینه تا وقتی که رابطه سالم داشته باشن، خودشون رو دوست داشته باشن و از نظر جسمی و روحی احساس زنده بودن بکنن. نه یائسگی، نه سن، نه چروک پوست. هیچ کدوم پایان میل جنسی نیستش. میل جنسی یه چراغه که با محبت، لمس، عشق ورزیدن روشن میمونه، البته با توجه. اگه از این ویدیو چیزی یاد گرفتی یا به دلت نشست، حتما سابسکرایب کن، لایک رو بزن و زنگوله کنارش رو هم فعال کن که ویدیوهای بعدی منو از دست ندی. یه کامنت قشنگم برام بذار که کلی خوشحال میشم، حتما میخونمش. اگه دنبال حرفای صمیمی‌تر و نکات کاربردی تر درباره رابطه و روانشناسی هستی، توی این اینستاگرام هم دنبالم کن، لینکش رو براتون گذاشتم. شما میتونید بالا هم لینک رو ببینید.